در مورد سریع ترین جنگنده جهان چی میدونید؟ الان حتما دارید به X-15 فکر میکنید، اما نه، سریعتر از اون. میگه 41 جنگنده‌ای که به دست روسیه ساخته خواهد شد. میگه 41 برنامه روسیه برای ساخت یک جنگنده نسل ششمیه، پرنده‌ای که با مدرن ترین ابزارها برای مقابله با هواگردهای پیشرفته کشورهای چون آمریکا طراحی خواهد شد. با ما تا انتهای برنامه همراه باشید تا ببینیم روسیه برای جنگنده نسل ششم خود چه خوابی دیده و چه ویژگی‌هایی رو برای آن در نظر گرفته. روسیه قصد داره میگ 31 رو تا سال 2030 با جنگنده تازه از نسل ششم با نام میگ 41 جایگزین کنه. طراحان و مهندسان میکویان قصد دارند تا سال 2025 نخستین نمونه از جنگنده میگ 41 رو به پرواز در بیارن. همین برنامه زمانی نشون از اون داره که برنامه ساخت میگ 41 از پیش شروع شده. روسیه طرح‌های بلند پروازانه ای رو برای این جنگنده داره که از میون اونها میشه به سرعت اعلامی 4 تا 5 برابر سرعت صوت اشاره کرد. سرعتی که در حالت عادی پوشش‌های ضد رادار موجود رو به راحتی از بین میبره. با این سرعت سرسام‌آور باید کانوپی ویژه‌ای برای اون طراحی کرد. با این ویژگی از نظر سرعت میتوان میگ 41 رو در ردیف هواگردهای چون SR-71 مشهور و X-15 قرار داد. برای پرواز در این سرعت میگ 41 شاید همانند موشک‌های کروز هایپرسونیک از موتورهای رمجت یا توربو رمجت استفاده کنه. یکی از قابلیت‌های جنگنده‌ای با این سرعت بالا میتونه مقابله و رهگیری موشک‌های هایپرسونیک دشمن باشه. البته که چالش بزرگ مهندسان حل مشکل مصرف سوخت بالای جنگنده در چنین سرعتی خواهد بود. روسیه تاکنون از دو جنگنده نسل پنجمی سوخو 57 و سوخو 75 رونمایی کرده. اگرچه سوخو 57 به صورت محدود مورد استفاده قرار گرفت، اما سوخو 75 با عملیاتی شدن هنوز فاصله داره. کمپانی میکویان چند سال اخیر رو با ارتقای جنگنده‌های قدیمی و سفارشات پراکنده جلو اومده، ولی حالا دیگه در مرز ورشکستگی کامل قرار داره. این کمپانی دو محصول جدید رو معرفی نموده، میگ 35 و میگ 41 که در نهایت میگ 41 انتخاب روس‌ها بوده. ولی چرا؟ میگ 35 یک جنگنده نسل 4.5 و دوره اونها در حال انقضا و دیگه برای بردن یک جنگنده نسل 4.5 به خط تولید دیر شده. از طرفی با توجه به شرایط میگ 41 پتانسیل بیشتری در جذب سفارش خارجی داره و کشورهایی مثل ایران رو میتونه مجاب به شراکت در طرح کنه، چون که یک جنگنده دفاعی و حساسیت کمتری روی فروش اون وجود داره. به همین دلیل روسیه امید بیشتری برای فروش اون داره. از دیگر ویژگی‌های جنگنده میگ 41 توان ضد ماهواره است که این جنگنده به راحتی میتونه ماهواره‌های مستقر در مدارهای پایین رو هدف قرار بده. توانایی که در حال حاضر تنها F-15 ایگل اون هم به شکل آزمایشی انجام داده و دارای اونه. میگ 41 توان استفاده از طیف گسترده از موشک‌های هوا به هوا، هدایت فروسرخ، هدایت راداری و هدایت لیزری رو داره. برای ساخت ویدیوها تایم زیادی صرف میشه، پس یه لطفی بکنید و همین الان ویدیو رو لایک بکنید. به علاوه سرعت این جنگنده 4 تا 5 ماخ برآورد میشه. اگرچه ارتش روسیه ورود به خدمت اون رو تا سال 2021 اعلام کرده بود، ولی تصور نمیشه تا پیش از سال 2025 تا 2030 وارد خدمت بشه. جنگنده از دو دستگاه موتور AL31 بهره میگیره که موتور بسیار اعتمادپذیر و پرقدرتیه و نسخه های مختلفی از این موتور توسعه یافته و بر روی خانواده فرانکر، سوخو 57
J10 و J16، J20 و J31 چینی هم نصب شده. البته این موتور علیرغم قدرت مناسب ولی نسبت به موتورهای غربی مصرف بالایی داره و از عمر عملیاتی بسیار کمتری برخورداره. همچنین هزینه‌های تعمیر و نگهداری اون بیشتر از نسخه‌های غربیه. احتمالاً نسخه‌ای که برای میگ 41 نصب میشه از نسخه‌ای که ویژه سوخو 57 توسعه یافته، ولی با پیکربندی متفاوتی تا در غلاف‌های موتور میگ 41 جای بگیره و جنگنده رو به سرعت حداکثر 4 تا 5 ماخ معادل 6100 کیلومتر در ساعت برسونه. سرعت کروز برای این جنگنده 2500 تا 3000 کیلومتر خواهد بود. این جنگنده در بخش تسلیحات دارای دهلیز داخلی جنگ افزار در زیر بدنه است که 6 موشک هوا به هوا در دهلیز جنگ افزاری خود حمل میکنه. همچنین دارای جایگاه‌های خارجی در زیر بال و بدنه است. البته هنوز در مورد میزان حمل مهمات توسط این جنگنده خبری منتشر نشده، ولی با توجه به توان موتور و خصوصیات جنگنده توان حمل 7 تا 8.5 تن سلاح رو به صورت اسمی خواهد داشت. هرچند که شکاری هرگز وزن محموله جنگی اون خیلی زیاد نیست مگر قصد انجام عملیات تهاجمی رو داشته باشه. از نظر ساختار بدنه احتمالاً این جنگنده از تیتانیوم و الیاف کربن و مواد مرکب ساخته خواهد شد. در این جنگنده از فولاد و آلومینیوم استفاده نخواهد شد، زیرا علاوه بر فشار بالایی که وجود داره این فلزات سطح مقطع راداری رو بالا میبرند. قابلیت دیگر جنگنده ارتفاع پروازی بالاست. سقف پروازی این جنگنده رو تا به حال هیچ جنگنده‌ای به اون دست نیافته. این جنگنده توان خروج از لایه‌های پایین جو رو داره. یعنی حد اکثر ارتفاع قابل دستیابی برای جنگنده 45000 متره. در کل بین 12000 تا 45000 متر ارتفاعی خواهد بود که متغیر پرواز جنگنده رو تشکیل خواهند داد. از دیگر قابلیت‌های این جنگنده قابلیت ایفای نقش پهپاده. جنگنده به 3 شیوه قابلیت هدایت رو داره. در حالت عادی توسط خدمه، ولی در صورت نیاز قابلیت کنترل از راه دور و از داخل ایستگاه‌های کنترل زمینی. همچنین قابلیت برنامه‌ریزی و دادن مختصات هدف و سایر اطلاعات رو در حافظه جنگنده وجود داره. به ادعای مدیر عامل شرکت هواپیمایی متحد، جنگنده میگ 41 از قابلیت رادارگریزی کامل برخورداره و هیچ کدوم از رادارهای زمین‌پایه امروزی قادر به کشف اون نخواهند بود. اما باید بگم که نقطه ضعف این جنگنده ها کشف توسط هواپیماهای آواکس، خصوصا اگر هواپیما در ارتفاع پایینتری نسبت به آواکس پرواز کنه، زیرا میزان رادارگریزی جنگنده عمدتاً در بخش زیر بدن است و هر چقدر به سمت بالای جنگنده بریم رادارگریزی کمتر و کمتر میشه. ممنونم که تا انتهای برنامه همراه من بودید. نظر شما در مورد این جنگنده چیه؟ لطفاً برامون کامنت کنید.